سلام دوستان، به کانال پرو پی سی بی خوش اومدین. توی این بخش از آموزش قصد دارم که یک شماتیک حرفه‌ای در آلتیوم رو بخش‌های مختلفش رو به شما معرفی کنم. ببینید دوستان، هر شماتیکی از 3 تا بخش اصلی تشکیل شده. بخش اول بخش الکترونیکی ماست که تمام المان‌ها، اتصالات و قطعات ما در اون قرار داره، مثل همین نمونه‌ای که اینجا مشاهده می‌کنید. بخش دوم ما بخش کاور پیج ماست که ورژن های مختلفمون رو اگر داره توی اینجا عنوان میکنیم، ریلیزی که انجام شده، حالا بخشی به مدار اضافه یا کم شده یا اصلاحی صورت گرفته بعد چاپ شده اون مدار، و معرفی بخش‌های مختلف شماتیک و که تو چه صفحه‌ای قرار دارن و یا اگر نکاتی هستش توی اون ریلیز یا ورژن ها به این صورت توی اینجا بیان میشه که حالا سلیقه‌ای هستش ولی مهمه که این بخش ها آورده بشه. و بخش آخر ما که از نگاه من مهمترین بخش هم میتونه باشه بخش بلاک دیاگرامه که یک نگاه کلی از مدار رو به صورت خلاصه به ما ارائه میده و ما با یک نگاه میتونیم ببینیم که این مدار از چه بخش‌هایی تشکیل شده و هر بخش از چه پروتکلی پیروی داره میکنه. توی این مرحله حالا ما میریم که یک پروژه رو ایجاد کنیم و بخش شماتیک اون پروژه رو با همدیگه کار کنیم که ببینیم چطور میتونیم یک شماتیک حرفه‌ای رو تولید کنیم. در ابتدای کار همونطور که من توی آموزش قبلی بهتون آموزش دادم، لینکش هم این گوشه براتون میذارم، اگه ندیدید حتما ببینید. برید داخل گیتاب و یک سری فایل من اونجا گذاشتم که توی این سری از آموزش ها به دردتون میخوره. یکی از اون فایل ها PCB Project Template. ببینید قبل از این که ما یک پروژه رو استارت بزنیم باید بدونیم که چه فایل هایی رو قرار تحویل بدیم به عنوان یک مهندس سخت افزار. خب من این فایل ها رو اینجا گذاشتم، میایید توی این بخش از همینجا میتونید اینو دانلودش کنید. بعد که دانلود کردید به صورت زیپ، حالا میدونیم دیگه چه فایل هایی رو ما قراره که تکمیل بکنیم. خب دوستان، برای اینکه وقت ویدیو گرفته نشه من اون فایل ها رو دانلود کردم و حالا توی یکی از درایو هایی که ما میخوایم پروژه رو قرار بدیم به دلخواه ذخیره کردم، اسمش رو گذاشتم پرو پی سی بی و اون فایل ها رو تماما آوردم اینجا. ببینید این دوستان، اینا چیزی نیستن، اینا یک سری پوشه هستن که خود شما میتونید اینا رو درست کنید، چیز خاصی نیستن. حالا من توی کپشن آدرس گیتاب رو میذارم، میتونید از اونجا هم دانلود بکنید که حالا یه سری توضیحات گذاشتم، بعضیاشون نمونه هایی هستش که داخلش هست شما رو میتونه کمک بکنه. و حالا بعد از اینکه ما این پوشه ها رو توی بخشی از درایومون آوردیم، دیگه مدارک لازم برای این پروژه رو ما داریم. حالا اون محتوایی رو که ایجاد میکنیم میایم تو هر کدوم رو توی بخش مرتبط با خودش قرار میدیم. خب حالا بهتون توضیح میدم ادامه کار رو توی آلتیوم. حالا ما توی آلتیوم میریم که پروژه خودمون رو ایجاد بکنیم، فایل هاش رو داریم، پس میریم و از این قسمت نیو پراجکت رو میزنیم، اسمی که برای پروژهمون میخوایم رو انتخاب میکنیم. برای مثال من میذارم پرو پی سی بی. بعد آدرس اون فایل ها رو میدیم. چرا این کارو میکنیم؟ به خاطر اینکه کارمون با نظم بیشتری باشه. هر چقدر که نظم و کار ما بالاتر باشه، ما کارمون حرفه‌ای تر نشون میده. خب ببینید الان این توی این فایل هایی که پروژه آلتیوم قرار توش قرار بگیره، توی این بخش توی سورس فایل، آلتیوم فایل، تو دو، توی همینجا ما سلکت میزنیم که پروژه‌ای که ساختیم بره توی اون بخش ما ذخیره بشه. بعد کرییت رو میزنیم، همونطور که میبینیم پروژه ما ایجاد شد، یک پروژه خام اولیه که هیچ داکیومنتی همونطور که میبینید داخلش نیستش. حالا ما روی همین یه دونه کلیک راست میکنیم و add new project schematic، یعنی همون چیزی رو که ما میخوایم شروع کنیم به یادگیریش توی این دوره. ما دورمون رو به 3 بخش تقسیم میکنیم: شماتیک، لایبرریامون، کتابخونه هامون و در انتها پی سی بی مون، طراحی پی سی بی مون.
خب توی قدم اول شماتیکی که ما داریم، همونطور که می‌بینید یک صفحه خالی ما داریم که یک سری از جزئیات شماتیک رو توی اینجا باید وارد بکنیم. ببینید دوستان، هر چقدر دیتیل کار ما بالاتر باشه، به جزئیات بیشتر اهمیت بدیم توی هر بخش کارمون حرفه‌ای تر میشه و اینم در نظر داشته باشید هر پروژه آلتیومی که ما انجام میدیم به عنوان یک رزومه برای ما حساب میشه. پس دقت کنید، اگه یه پروژه آلتیوم دستتون میفته اونو با حداکثر دقت و داکیومنت و جزئیات و نظم انجام بدین، چون اون یه دونه رزومه خیلی قوی برای شما میشه و هر چقدر رزومه شما قوی تر باشه کار بیشتری به سراغتون میاد، درآمدتون خیلی بالاتر میشه و جزء شاخصهای اون کار شناخته میشید. خب به خاطر اینکه توی مرحله اول ما با توجه به حجم قطعات و مداری که داریم باید اندازه شماتیکمون رو تعیین کنیم. برای اندازه شماتیک به خاطر محدودیت هایی که ما توی ایران داریم ممکنه که نتونیم این تمپلیت ها رو مثلا با آلتیوم 365 و اینا ایجاد کنیم. بخاطر اون من یه سری تمپلیت استاندارد براتون میذارم توی گیتاب که این تمپلیت های استانداردیه. دوباره تو همون گیتاب بیایم، من اینا رو براتون آماده قرار دادم، اینا به عنوان شیت تمپلیت. بعد توی این سورس من انواع اندازه ها رو براتون گذاشتم. این فایل رو دانلود میکنید، بعد که دانلود کردید میارید تو همون پوشه ای که سورس فایل ها هستن، چون جزء فایل آلتیوم من دیگه، توی اینجا قرار میدید. ببینید یه سری سورس فایل. خب دوستان، حالا که اون سورس فایل ها رو قرار دادیم میایم توی محیط پروژمون و از قسمت دیزاین، شیت تمپلیت، لوکال، منیج تمپلیت رو میزنیم و توی این قسمت آدرس اون تمپلیت هامون رو میدیم که ما آوردیم توی کجا؟ توی این قسمت آلتیوم هم تو گوشهش رو بردیم دیگه. اینا شیت تمپلیت، میایم و این سورس فایل رو آدرسش رو میدیم. بعد که اپلای رو بزنیم میبینی تمپلیت ها میاد. این تمپلیت ها چی هن؟ این تمپلیت ها مشخص میکنن که اندازه این شیت چقدر باشه. برای مثال الان شیت ما اندازش A4 باشه کافیه. اینم که افقی عمودیشه که ما به همین صورت ایجادش میکنیم. خب همونطور که میبینید وقتی این شیتمون رو ایجاد میکنیم اندازه این تغییر میکنه و حالا چطوری میتونیم بیایم این جزئیات رو وارد کنیم؟ برای وارد کردن جزئیات میایم داخل پراپرتیز و پارامتر رو روش میزنیم. حالا که پارامتر رو هر چیزی باشه داخل اینجا بنویسید به صورت خودکار میاد اینجا اضافه میشه. مثلا الان من اینجا مینویسم علیرضا، ببینید اینجا اومد علیرضا رو اضافه کرد و حالا موارد دیگر هم به همین صورت اضافه میکنید. حالا به خاطر اینکه وقتی ویدیو گرفته نشه من از توضیح بیشتر این موضوع میگذرم. بخش بعدی حالا اتصالات و مدارهای ما هستن. حالا توی این بخش از آموزش من میرم برای اینکه محیط شماتیک رو به شما توضیح بدم کتابخونه‌های خودم رو اضافه میکنم. حالا من تو بخش آموزش کتابخونه کامل بهتون توضیح میدم. درگیر کتابخونه فعلا نشین، من یه توضیحاتی رو راجبش بهتون میدم و به صورت کاملترم حالا اونجا توضیح میدم. ببینید اینجا برای ما 2 تا کتابخونه ایجاد شد از این پروژه. این کتابخونه قطعات ماه، قطعاتی که ما قراره توی این پروژه ازشون استفاده بکنیم. من خیلی گذرا میگم چون هدف اصلیم توی این بخش از آموزشمون شماتیکمون. ببینید ما برای اینکه بیایم داخل شماتیک خودمون اون مداری رو که از قبل شبیه سازیش رو انجام دادیم و روش کار کردیم، تستاش انجام شده، حالا یک مدار شسته رفته‌ای داریم، اینو میخوایم بیاریم توی محیط شماتیکمون برای چاپ پیاده سازیش کنیم. خب ببینید یه کتابخونه که حالا من کتابخونه رو خودم ایجاد کردم، قطعاتی که حالا مورد استفاده خودم بوده، یه سری بخش‌ها و جزئیات داره. ببین رو هر قطعه‌ای که من بزنم، مثلا این کپاسیتورایی که میبینید انتخاب کردم، هم شکل سه‌بعدیش رو به من نشون میده و هم شکل
PCB شو، یعنی شکلی که تو قراره توی PCB به ما نمایش بده. بعد حالا با توجه به نیاز خودمون قطعات رو میتونیم وارد محیط شماتیک کنیم. خیلی ساده، من اینو کلیک چپ میکنم روش، میارم داخل مدارم و بعد این رو جایگذاری میکنم. بخواین اینجوری صفحتون رو تکون بدیم، بعد کلیک راست کنید و اینجوری به صورت یک دست میاد، میتونید جای صفحتون رو تعیین کنید کجا باشه. بعد اگر کنترل رو بگیرید و اسکرول رو بچرخونید میتونید زوم کنید. اگر روی قطعه یک بار کلیک چپ کنید میتونید قطعتون رو جابجا کنید و اگر اسپیس رو بزنید قطعتون به اون جهتی که مد نظر شماست میچرخه. برای مثال من یک خازن آوردم، یه دونه مقاومت میاریم، مقاومت مثلا سایز 0603 و حالا یک دونه هم برای مثال دیود به کارمون اضافه میکنیم. میخوام که از همه نمادها باشه. ببینید دوستان، یه نکته خیلی مهمی که همینجا هست باید بهتون بگم. اینجا یک گرید نوشته، میبینید که این گرید مشخص میکنه که این قطعه رو وقتی که ما داریم جابجا میکنیم با چه دقتی و رزولوشنی جابجا بشه. اگر شما دکمه G رو بزنید میبینید که این تغییر میکنه. الان شد 50. الان ببینید اگه من اینو تکون میدم ببینید به اندازه 50 میل جابجا میشه توی صفحه. اگه یک بار دیگه من بزنم میشه 100. اگه بشه 100 ببینید به اندازه 100 تا جابجا میشه، میبینید؟ یعنی به اندازه 100 میل. و حالا این چند تا مورد رو حالا داره، میتونید حالا گریدهای دیگه هم اضافه کنید. ببینید حتما دقت داشته باشید که با یه گرید مشخصی باشه. مثلا 100 گرید خوبیه، مشخصه دیگه، بین این مربع‌ها قرار نمیگیره، قشنگ شسته رفته توی جای خودش قرار میگیره. حتما یادتون باشه که این تنظیم به خصوص رو هم انجام بدید. خب دوستان، حالا همونطور که بهتون آموزش دادم من یک سری قطعاتی که لازم داشتم رو به محیط شماتیکم اضافه کردم. حالا وقتی که این قطعات رو به محیط شماتیکمون اضافه می‌کنیم با توجه به نقشه مداری که داریم باید اتصالاتش رو انجام بدیم. برای اتصالات ما از این بخش اگه کلیک راست کنید میایم وایر رو انتخاب می‌کنیم. بعد که وایر رو انتخاب کردیم میایم اون قطعاتی که می‌خوایم به هم وصل کنیم رو به این صورت اتصالش رو انجام میدیم. ببینید این امیتر یک پایه اتصال داره که من وقتی که روش میاد این موسم قرمز میشه. وقتی قرمز میشه یعنی روی این پایه قرار داره، یعنی سیم شما از همین پایه خارج میشه. من یک بار روش کلیک میکنم میام به آنود دیود پایین وصل میکنم. میبینید رنگش قرمز میشه. این خیلی دقت کنید چون ممکنه که رنگش قرمز نشه، حالا به خاطر جایگیری اشتباه قطع و شما فکر کنید اتصال انجام شده ولی این اتصال انجام نشده باشه. وقتی که یک بار کلیک کنم همونجور که می‌بینید الان این اتصال کامل انجام شده. حالا در ادامه کار ما دیگه هی نمیریم اینجا کلیک کنیم. ما اگر کلید شورتکات کنترل و W رو با هم دیگه بزنیم این حالت وایر برای ما فعال میشه. شما سعی کنید این شورتکات ها رو یاد بگیرید تا کارتون سریعتر و حرفه‌ای‌تر باشه. حالا ما یه سری المان هم داریم که میتونیم از این المان ها استفاده کنیم. یکیش گراندمون هستش و یکی هم VCC که حالا اینا چیزهای پرکاربردی هستن که ما همیشه استفاده میکنیم. حالا ما کنترل دبلیو رو میزنیم برای مثال این VCC و گراند رو هم نصب میکنیم. خب پس وایر یکی از روش های اتصال قطعات به هم دیگه. ولی گاهی اوقات پیش میاد که ما نمیتونیم همه این شماتیک رو با وایر به هم وصل کنیم. نقشمون خیلی پیچیده میشه، خیلی زشت میشه، گنگ میشه، انقدر تعداد وایرها زیاد میشه. مثلا فکر کنیم من از همه اینا وایر بیام بکشم به قطعات اضافه کنم. من برای این پروژه از یه ESP32 استفاده کردم. ESP32 یه ماژول پرکاربرد توی IoT هستش که با توجه به قیمتش ازش خیلی استفاده میشه. حالا یک نحوه دیگه‌ای که ما میتونیم این اتصالات رو انجام بدیم، خب فرض کنید من میخوام بیس این بیس این ترانزیستور رو به یکی از پایه‌های GPIO ESP32
وصل کنم. واقعا کار درستی نیست بیام یه ترک از اینجا بکشم طولانی، بعد اینجاها رو از دست میدم، فضا خیلی اشغال میشه. یکی دیگه از این کارها استفاده از نت لیبل. نت لیبل چیه؟ ببینید ما کنترل دبلیو رو میزنیم برای تمیزی کار. روی این پای قرمز شد کلیک میکنیم. برای مثال تا اینجا این وایرمون رو میاریم. بعد نت لیبل میتونیم از قسمت پلیس نت لیبل، میبینید این پلیس نت لیبل بیاریم. اگر نگاه کنید این الان من بیارم اینجا چی میشه؟ قرمز رنگ میشه. یک دونه روش کلیک میکنیم. الان اسم به این سیممون، به این وایرمون یک اسم دادیم. حالا میتونیم اسمش هم مرتبط، حتما باید البته این کار کنیم، اسم مرتبط بذاریم. چی بذاریم؟ مثلا بیس ترانزیستور، به صورت خلاصه وار بنویسیم بیس تی. الان اسم این وایر بیس تیه، یعنی من هر جای دیگه‌ای هر وایری استفاده بکنم و روش نت لیبل بیس تی رو بذارم میاد به این اتصال پیدا میکنه. حالا مثلا برای مثال من میام اینجا کنترل دبلیو رو میزنم، دوباره یه تیکه وایر اضافه میکنم. بعد برای این نت لیبل میتونید پلیس نت رو بزنید یا از کلیدهای ترکیبی استفاده کنید. کلید ترکیبیش P که اول پلیسه و N که اول نته. به همین راحتی میارین قرمز شه. بچه‌ها خیلی دقت کنین، قرمز شد کلیک میکنیم بعد دوبار میزنیم روش. وقتی که دوبار بزنید روش میاد نت لیبل. ما بیس تی رو میبینید الان اینجا داریم بیس تی. این الان چیکار میکنه؟ این الان عین این میمونه که ما یک وایر از اینجا کشیده باشیم به اینجا. الان خیلی تمیزتر این کار ما انجام شد. دیگه نیازی نیست بیام یه ساعت خط بکشیم. اسم گذاشتیم براش. اسم این وایرمون شد بیس تی، اینجا هم شد بیس تی. هر جای دیگه ای که بخوایم به بیس تی، به نقطه بیس تی اتصال پیدا کنه، فقط کافیه که اسم وایرش رو عوض بکنیم. این هم یک نمونه دیگه از اتصالات هست. خب دوستان، حالا تو این بخش از آموزش میخوام بهتون یاد بدم که چطوری اون مداری رو که میخواین طراحی کنین خیلی نکته‌هاش رو شسته رفته بیارین اینجا که موقع طراحی PCB خیلی لازمتون میشه. برای مثال حالا من یکی از مهمترین بخش رو که بخش پاور هست رو میخوام توی اینجا براتون طراحی کنم. ببینید من خودم به این صورت عمل میکنم که مثلا الان ما اینجا رگولاتور AMS 11 داریم که رگولاتور LDO نسبتا پرمصرفه. حالا این رو من دیتا شیتش رو میام دانلود میکنم. حالا مثلا این دیتا شیتش رو که کامل مطالعه کنید حتما، ولی یک تیپیکال اپلیکیشن دیتا شیت ها دارن که میاد بیسی که اون ترانزیستور، قطعاتی که حتما همراه اون ترانزیستور باید نصب بشه رو به ما میگن. برای مثال گفته که یک خازن 10 میکروفاراد باید استفاده کنیم و یه دونم توی خروجیش 22 میکروفاراد. ما میایم با استفاده از اسنیپ یا پرینت اسکرین این نوع عکسش رو به این صورت برمیداریم و توی فایل خودمون ذخیرش میکنیم تو همون پوشه هایی که بهتون آموزش دادم. میایم توی پوشه هامون، توی اونجایی که فایلمون رو ذخیره کردیم، توی سورس فایل هامون یه داکیومنتی ایجاد میکنیم و توی اون داکیومنت داخل پیکچر اینجا می نویسیم AMS 11 و ذخیرش میکنیم. بعد که ذخیرش کردیم میایم تو محیط آلتیوممون از قسمت پلیس، چون میخوایم یه چیزی رو اضافه کنیم، از قسمت دراینگ تولز گرافیک رو میزنیم. بعد اینجا کلیک میکنیم. بعد که کلیک کردیم میریم همون جایی که عکسمون رو ذخیره کرده بودیم توی سورس فایل داکیومنت پیکچر. بعد که به این صورت اینو میایم اینجا اضافه میکنیم. بعد که اضافه کردیم توی اون بخشی که حالا این رگولاتور میخواد قرار بگیره تصویرمون رو میاریم. حالا یکم پایین‌تر من میارم که تمیزتر بشه به این صورت. بعد حالا طبق این عکس میایم طراحیمون رو انجام میدیم. این به ما کمک میکنه که هم مدارمون شسته رفته بشه، هم داکیومنتی داشته باشیم که بعد از پایان کار بدونیم چرا این خازن‌ها رو اضافه کردیم، دلیلش چی بوده، که مثلا حالا اگه جا کم آوردیم نیایم یه سریشو حذف کنیم و کلا یک مدرکیه که دلیلی و ادله‌ایه که ما این خازن‌ها رو اضافه کردیم دلیل داشته بیخود
نبوده. همه چیز ما باید بر اساس اسناد و مدارک باشه. و حالا طبق این عکس میای مدارمون رو تکمیل میکنیم. اومدم این مدار رو بستم طبق دیتا شیت و کلا هم از وایر استفاده کردم و یه بخشم از نت لیبل استفاده کردم. این ورودی مدارمونه که حالا به هر طریقی ما میتونیم ولتاژ ورودی به این AMS رو بدیم که حالا طبق دیتا شیت مثلا برای مثال تا 12 ولت میتونیم بهش بدیم و این میاد خروجی 3 ولت رو به مدارمون تزریق میکنه. حالا برای اینکه مدارمون تمیزتر بشه من در ابتدا مقدار اول شیتمون رو بزرگتر میکنم از همون الگوهایی که بهتون دادم. برای مثلا اینو آسه انتخاب میکنم. خب ببینید شیتمون بزرگتر شد که هم شما بفهمید چطور شد. بعد این تایتل رو هم میایم از قسمت پارامتر یه تایتل هم برای مدارمون میذاریم که از اون شکل خارج بشه. مثال PCB دیزاین که مدارمون واقعی تر جلوه کنه. خب بعد حالا یک کار مهم دیگه ای که میکنید این بخشای مختلف مدارتون رو به این صورتی که بهتون یاد میدم بخش جدا میکنید که کارتون تمیزتر و حرفه‌ای‌تر بشه. میایم توی این بخش اگه کلیک راست کنید یک لاین داریم. لاین رو انتخاب میکنیم. برای مثال از اینجا میکشیم اینو میاریم پایین. ببینید دوستان یه نکته خیلی مهمی که اینجا هستش، الان لاین من رو میبینید الان میکشم با زاویه‌های مختلف تغییر میکنه. حالا من برای مثال میارم میذارم توی این قسمت. من میتونم شکل تغییر این زاویه اینو تغییر بدم. با چی؟ با دکمه شیفت و اسپیس. اگه شیفت اسپیس رو بزنید این مدل‌های مختلفی تغییر میکنه. میبینید یه بار من میزنم هی حالا خودتون تست کنید متوجه میشید به شکل‌های مختلفی لاین رو برای من میکشه. ببینید یک صورت این بود، یه صورت اینه، یه صورت دیگهش اینه که الان ما لازم داریم. میاریم و لاینش رو تا اینجا میکشیم. میخوایم میزنیم دوبار کلیک میکنیم بعد کلیک راست میکنیم. بعد دوبار کلیک میکنیم روی این لاینمون رو یه ذره بزرگتر میکنیم. بعد حالا میتونیم شکل‌های مختلفی بهش بدیم. برای مثال به این صورت. حالا این بخش مدارمون جدا شد از بخش‌های دیگه. این بخش پاورمون شد. حالا این بالا هم تکست رو میزنیم. میایم اینجا و دوبار روی تکست میزنیم. تکست مورد نظرمون رو میزنیم. مثلا بخش رگولاتورمون رو اینجا مینویسیم. بعد حالا فونتش رو بزرگتر میکنیم. برای مثال من 50 میذارم که قشنگ دیده بشه. حالا اینجا میتونید دیگه فونت انتخاب کنید و کارهای دیگه ای که بهتون گفتم. بعد خودتون حسابی با این چیزا ور برید. هیچ ترسی هم نداره با هم آشنا شید. خب ببینید این بخش ما چقدر تمیز شد. بخش رگولاتورمون یه بخش خیلی تمیز آوردیم این گوشه دیگه الان شکل داره. حالا اگه نکته‌ای بخواین اضافه کنید میتونید نکاتی اضافه کنید به این صورتی که حالا من توی این پروژه مثلا الان بذارید این پروژه رو بیارم. ببینید همه اینا رو اومدم توضیح دادم چه نکاتی رو. برای مثال این بخش رگولاتور این مداره اومدم توضیح دادم که مثلا به این دلیل اومدم از این خازن استفاده کردم. یا توی دیتا شیت گفته PCB لیوتتون باید طبق PCB لیوتی باشه که ما پیشنهاد میدیم. برای مثال طول ترک گراندش انقدر میتونه حد اکثر باشه، قطرش باید اینقدر باشه. تمام اون نکات رو توی این بخش نوت میارین اضافه میکنین. حالا این نوت ها چجوری اضافه میشه اونم کاری نداره بهتون یاد میدم. خب دوستان ببینید برای اضافه کردن نوت حالا من توی این فضا یه بخشی رو خالی کردم. میایم توی دوباره این نوار بالا و کلیک راست کنیم یه بخش داره نوشته نوت. این نوت رو میزنیم. برای مثال میاریم اینجا. بعد اندازه‌ای که میخوایم رو تعیین میکنیم. برای مثال این اندازه. بعد که حالا دوباره روش کلیک کنید اینجا میتونید اون تکسی که مد نظرتونه اون نکاتی که میخواید یادتون بمونه نکات مربوط به PCB لیوتش و هر نکته‌ای که دارین حتما اینجا وارد میکنین که موقعی که میخواین طراحی PCB کنین دیگه شما نمیتونید مثلا 20 تا قطعه اینجا دارین 20 تا دیتا شیت نمیتونید رجوع کنید دوباره اونا رو بخونید یادآوری بشه. دیتا شیتی که میخونید نکاتی که مربوط به طراحی PCB هستش حتما میارین توی این نوت اضافه میکنین. اینطوری موقعی که دارین PCB این بخش رو میکشین فقط قراره یه نوت کوچیک خلاصه‌ای از
دستورالعمل هایی که تو دیتا شیت خوندید رو مطالعه کنید، نه اینکه برید مثلا یه دیتا شیت 20 صفحه‌ای 30 صفحه‌ای رو از اول مطالعه کنید که پی سی بیش چی بوده، چی بود، نکاتی داشته، گیج بشید. حالا موارد دیگه هم خودتون میتونید تنظیم کنید دیگه، من نیاز نیست توضیح بدم وقت ویدیو رو بگیرم. مثلا این رنگش و حالا فونتش و اینا رو خودتون ور برید و اصل نکتهش رو که من میگم مهمه که اون رو بگیرید. خب دوستان، در ادامه کار من یه نکته دیگه ای که توی اینجا مهم هستش بهتون بگم. ببینید یک بار که این فونتتون رو تنظیماتش رو انجام دادید، اندازش دستتون اومد، دیگه کنترل سی رو بزنید، بعد اونجایی که میخواین پیست کنید، بعد حالا عنوان خودتون رو بنویسید که دیگه نیاز نباشه که هر بار این تنظیمات رو بخواین انجام بدیم. برای مثلا این بخش ESP32 ماست، بخش CPU ما. و یک نکته دیگه، برای مثال شما از یک میکرو که استفاده میکنی یه تعداد پایه‌هاش ممکنه که خالی بمونه، مورد استفادهتون نشه، از همه پایه‌های این میکرو نخواهید استفاده کنید. حتما یادتون باشه تو این جور مواقع، مثلا الان من GPIO 35 و 32 رو نیاز ندارم، میایید توی این قسمت بالا و یک دونه گزینه داره توی این نوار بالا به نام Generic No ERC. این رو بزنید و همه اتصالات رو، این ضبطر قرمز رنگ رو براش بزنید. اینجوری ما به این آلتیوم این رو میگیم که ما قرار نیست از اینها استفاده ای بکنیم تا زمانی که میخواد بیاد DRC بگیریم و حالا اتصالات رو چک بکنه، دیگه به ما خطا نده که شما 2 تا پایه رو استفاده نکردی. و یه نکته دیگه اینه که برای مثال یه زمانی پیش میاد ما برای پایداری بیشتر میایم، برای مثال من میام خودم یه تعداد خازن اضافه میکنم برای پایداری بیشتر به مدارم. بعد که تو پی سی بی میرم حالا جا کم میارم یا به این نتیجه میرسم که اون نویز اتفاق نمیفته، نمیخوام از اون بخش استفاده کنم، حالا به خاطر کمبود جا، به خاطر هر دلیلی، یا مثلا یه سنسور دماست، میخوام اون سنسور دماه فعلا توی این ورژن از بردم نباشه. برای اینکه اون رو تو قسمت پی سی بی مون نشون نده، دوباره میایم تو همین قسمت توی نوار بالا اینوار گزینه کامپایل ماسک رو انتخاب میکنیم. اگه این گزینه رو انتخاب کنیم میایم دور اون قطعه‌ای که میخوایم نباشه به این صورت قرارش میدیم. وقتی که قرارش میدیم به این رنگ خاکستری در میاد. ببینید این الان آبیه، این الان میبینید خاکستری شده. این رو دیگه نمیاد توی محیط پی سی بی، این قطعه رو کامل از محیط پی سی بی ما حذف میکنه. این هم یه نکته پایانی بود که توی بخش شماتیک بهتون لازم بود بگم. نکات دیگه ای هم هستش که یک مقدار ادوانس تره، حالا اونا رو به صورت مجزا میگم که وقت این ویدیو رو نگیرم. ببینید دوستان، این بخش شماتیک حدوداً 80% نکاتش رو من بهتون گفتم. یعنی با همین 80% شما میتونید یک شماتیک کامل و حرفه‌ای طراحی بکنید. خب دوستان، تو این بخش از آموزشمون میخوام یک مبحثی رو بهتون آموزش بدم که خیلی تو کارها تو حرفه‌ای دیده شدن بهتون کمک میکنه و خیلی هم پرکاربرده. گاهی اوقات پیش میاد ما از یک بخش از مدارمون، برای مثال من اینجا رگولاتور رو مثال میزنم، میخوایم توی 10 تا جا از شماتیکمون ازش استفاده کنیم، یعنی 10 تا از این رگولاتور رو لازم داریم. یه راهش اینه که ما بیایم 10 بار این رو کپی کنیم توی بخش‌های مختلف شماتیکمون که کار عاقلانه‌ای به نظر نمیرسه، هم فضای زیادی رو میگیره، هم شماتیکمون رو خیلی شلوغ پلوغ میکنه. اما برای این کار آلتیوم یک راه حلی در نظر گرفته که من میخوام اون رو به شما آموزش بدم. ببینید میایید توی همون پروژهمون یه دونه شیت جدید ایجاد میکنیم. بعد که این شیت رو ایجاد کردیم، حالا برای مثال من اینجا این رگولاتورمون رو کلش رو کپی میکنم. یادتون باشه بچه‌ها توی آلتیوم دکمه کنترل با شیفت عملکردش متفاوته با ویندوز. برای مثال اینجا میخواد یه مورد دیگرم انتخاب کنم، شیفت رو میزنم، رگولاتور میزنم، بعد کنترل X رو میزنیم، بعد میایم توی این شیت کنترل V رو میزنیم. الان ما یه شیت اختصاصی برای رگولاتورمون داریم، یه شیتی که همه مفاهیم نکات رگولاتورمون رو میتونیم بیاریم توی این شیت بذاریم و حالا دیگه دستمون بازه، یعنی یه سکشن جدید بهش اختصاص دادیم، یه بخش جدید. حالا این رو من
عنوانش هم میذارم برای مثال پاور سه پاور 3.3 ولتمون و سیو میکنم. میبینید الان اینجا ما دو تا شیت داریم، یکی شیت اصلیمونه که اسم شیت یکه، یکی شیت جدید اضافه کردیم که پاور 3.3 ولته. حالا این رو ما یه نکته هست، ببینید ما نت هامون، این نت هامون یا گلوبالن یا لوکالن. نت هایی که ما با پلیس نت میزنیم به این صورت اضافه میکنیم، اینا نت های لوکالن، یعنی فقط توی این شیت معنی دارن، توی شیت دیگه ای مثلا تو شیت اصلی دیگه این معنی رو ندارن، به این شیت نمیتونن اتصال وایر بدن. خب ولی این لیبل هایی رو که از این بخش انتخاب میکنیم اینا گلوبالن، یعنی این GND، این وایر GND توی شیت اصلیمون میاد به وایر GND توی این بخش میخوره. چرا؟ چون نت گلوباله. این نکته رو در نظر داشته باشین، خیلی نکته مهمیه. بعد حالا ما از این شیت میخوایم به شیت اصلیمون چه وایرهایی رو اتصال بدیم. ببینید الان نت GND گلوباله، خب به شیت اصلیمون وصله. خب یه بخش خروجی این مدار ما میخوایم دیگه، ما از رگولاتور یه ورودی بهش میدیم، یه خروجیشو میخوایم دیگه. میایم از این قسمت این پورت رو انتخاب میکنیم، میایم به اینجا وصلش میکنیم، اسم پورتمون هم میذاریم وی اوت به این صورت. حالا این پورت خروجی این مداره که ما لازم داریم. ما از یک رگولاتوری خروجیشو لازم داریم، اومدیم اون پورت رو خروجیشو عنوانشو گذاشتیم. حالا اگه مثلا یه بخش دیگه ای هم لازم داشتیم، اونم میایم یه پورت به این صورت میزنیم. ببینید دوستان دوباره میارم اینجا قرمز میشه. بعد حالا اینجا اندازه‌شو تعیین میکنیم، دوباره مثلا تا اینجا میخوام، دوبار روش کلیک میکنم، برای مثال اسم اینم میذارم وی این. مثلا من این دوتا رو میخوام از اینجا به عنوان خروجی داشته باشم. بعد کنترل اس رو میزنیم، پروژمون ذخیره میشه. میبینید این قرمزه یعنی ذخیره نیست، این سفید میشه یعنی ذخیره میشه. حالا میتونید اینا رو بزنید، این باعث میشه که فقط همین بخش ذخیره بشه، این باعث میشه که کل پروژه ذخیره بشه، کل پروژه هاتون که قرمزه ذخیره بشه. بعد میام توی شیت اصلیم، شیت که جامعه کل آمار مدارم توی اونجاست. بعد میام توی دیزاین create sheet symbol from sheet رو میزنم. همونطور که میبینید این پاور 3.3 ولت توی اینجا هستش، میبینید اضافه شده. اوکی رو میزنیم و سیمبلش رو اینجا اضافه میکنیم. حالا این سیمبل دوتا خروجی که خودمون تعیین کرده بودیم وی این و وی اوت رو داره. حالا برای مثال من الان دیگه اینو کنترل سی میزنم، هر جای هر چند تایی که میخوام میتونم استفاده کنم بدون اینکه اون جزئیات و خازن‌ها و اینا به هم نمایش داده بشه. کنترل بزنید، دوبار کلیک کنید، میاد روی اون مدار اصلی. ببینید دیگه من جزئیات و خازن‌ها و اینا رو نیاوردم، فقط یه خروجیشو لازم داشتم، همون رو آوردم توی شیت اصلی. وقتی هم که اون کرییت شیت رو میزنید میبینید میاد زیر مجموعه شیت اصلی. میبینید این پاور اومده زیر مجموعه این، میبینید زیر مجموعهش شده. حالا توی شیت اصلی میام از این استفاده میکنم. مثلا مثال من خروجی این رو میارم به همون صورت که بهتون یاد دادم، پلیس نت رو میزنم، یه عنوانی براش میذارم، برای مثال عنوانش باشه VCC. بعد حالا میارم از اینجا به VCC این قسمت انتقال میدم به این صورت. دوباره پلیس نت PN میزنم، دوبار کلیک کنید اینجا نت های این شیت اصلیتون اینجا هم هستش. میبینید VCC هستش، اضافه میشه به این قسمت. الان چه اتفاقی افتاد دوستان؟ الان ما دقیقا بهتون میگم که چی شد. ما الان یه دونه رگولاتور داشتیم که یه ورودی داشت. این ورودیش میتونه حالا باتری باشه، پاور ساپلایتون باشه، یا هر چیز دیگه ای که میتونه یه ورودی بده به این وی اینمون تا 12 ولت. وظیفه این رگولاتور اینه که بیاد اینو به 3.3 ولت تبدیل کنه. بعد که تبدیل کرد میاره این 3.3 ولت رو میده به این پورته. این پورته میاره این 3.3 ولت رو توی شیت اصلی به ما تحویل میده. بعد ما از این پورت 3.3 ولت رو میگیریم، میاریم به ESP مون وصل میکنیم. همه اتصالای دیگه هم به همین صورته. حالا من یه نکته میگم که حالا یک مقداری ادوانس تره، ولی حالا بدونید بد نیست. همین بخش پراجکت، بخش نویگیتور
اینجا شما میتونید این نت لیبلاتون رو ببینید، این نتایی که وصلن. اگه نگاه کنید بعضیاشون رو میزنه لوکال تو داکیومنت، بعضیاشون رو میزنه گلوبال. اونایی که گلوبالن یعنی تو همه این شیت های شما اون عنوان یکسانه، اون نت یکسانه دیگه، یعنی نیازی نیستش که برای مثال ما بیایم توی این شیتمون خب این گراندم بهش پورت بس کنیم، نه نیازی نیست. این گرانده خودش توی شیت اصلی به گراند مرکزی ما میاد وصل میشه چون نت گلوباله. اما اون نتایی که ما با پلیس نت استفاده میکنیم لوکالن، یعنی فقط توی این شیت اعتبار دارن، یعنی فقط توی این شیت این VCC داره اعتباره. این VCC دیگه نمیاد توی این شیت به VCC که مثلا اینجا باشه وصل بشه، نه، این 3.3 ولت فقط توی اینجا مفهوم داره وایرش، توی شیت دیگه ای مفهوم نداره. این نکته هم بد نیست بدونید. خب دوستان، به پایان یکی دیگه از ویدیوهامون رسیدیم. من فایل های این پروژه و کتابخونه ها رو براتون داخل گیتاب قرار میدم. خیلی ممنونم از وقتی که برای تماشای این ویدیو گذاشتین. یادتون نره قراره که ویدیوهای خیلی جذاب و آموزنده‌ای که شما رو کمک کنه که وارد بازار کار بشین یا تو کار خودتون خیلی حرفه‌ای تر بشین رو توی این کانال قرار بدیم. بس حتما یادتون باشه که ما رو دنبال کنید و اگه ویدیوها رو دوست داشتید لایک کنید و کامنت های خودتون هم حتما در ارتباط با این ویدیو و انتقادات، پیشنهادات و اگه سوالی داشتین حتما برای ما بذارین، ما خوشحال میشیم. خدا نگهدارتون.